انزلی بندر کوچیکه که کمتر از 200,000 نفر جمعیت داره. در شمال کشور واقع شده و پربارون‌ترین شهر ایرانه. فاصلش تا اولین شهر روسیه تقریباً 600 راه از طریق دریای خزره. افتتاح اولین مدرسه دخترونه، اولین کارخونه کنسروسازی و اولین کتابخونه ایران زمانی جز افتخارات این شهر بوده. البته بوده، ولی الان تنها پل اصلی شهر در حال خراب شدنه و دیگه خبری از اون هم افتخارات نیست. جوانای این شهر هیچ آرزویی ندارن جز اینکه از اینجا بزنن بیرون. البته من کاملا بهشون حق میدم. ولی داستانی که میخوام براتون تعریف کنم هیچ کدوم اینها نیست. داستان من و دو تا دیگه از دوستامه که تو این شهر کوچیک گروه موسیقی تشکیل داده بودیم و میخواستیم یک کنسرت برگزار کنیم. من از دوران دبیرستان با محمد هم کلاس بودم. درسش اون قدم خوب نبود، ولی خب با پارتی بازی موفق شد بالاخره یه کاری تو بندر پیدا کنه. این هوتنه. اون آهنگساز گروه ماست. تحصیلات گرافیک رو تو دانشگاه نیمه کاره رها کرد و الان بیکاره. و اینم منم. من برای فرار از خدمت سربازی رفتم معلم شدم و حالا با این بچه‌ها سر کله می‌زنم. هوتن ترجیح میده هیچ کار اداری رو قبول نکنه و صبر کنه تا ببینه کنسرت چقدر می‌فروشه. و به نظر من محمد هم اگر چاره داشت هیچ‌وقت با حقوق 75,000 تومان در ما تو بندر صبح تا غروب کار نمی‌کرد. شاید منم همینطور. ولی ما به این چیزا دیگه فکر نمی‌کنیم. یک سالی که تمام فکر و ذکر ما کنسرتی که قراره برگزار کنیم. اینجوری بهتون بگم، ما تمام روز رو با امید این که دور هم جمع بشیم و تمرین موسیقی کنیم کارمون رو تحمل می‌کنیم. موسیقی رو به طور جدی از موسیقی فیلم‌های کوتاه شروع کردم که یکی از کارگردانایی که خیلی با هم کار می‌کردیم رضا بود. ما از همون موقع همیشه در مورد اینکه محیط جامعه ما کلاً موقعیت زمانی یه طوریه که واقعاً می‌طلبه یه گروه راک داخلی داشته باشیم صحبت می‌کردیم. یه بار که داشتم تهران راه می‌رفتم تو یکی از خیابون‌های تهران پوستر یه کنسرت رو دیدم، یه کنسرتی که گروه غیر معروف هم اجرا میکرد. بزرگرمش نوشته بود کنسرت راک. یک هفته بود که پشت سر هم داشت بارون میومد و منم خیلی افسرده و داغون بودم. تو اتاقم رو تخت دراز کشیده بودم. از اون روزای بد بود. بعد اتفاقا کنسرت هم رفتم. وقتی برگشتم انقدر هیجان زده بودم که درجا گوشی رو گرفتم و به رضا زنگ زدم. خیلی پر انرژی و پر هیجان بود. رفته بود یه کنسرت راک دیده بود و میگفت که ما باید یه گروه موسیقی تشکیل بدیم. چون میدونستم رضا چند سال قبل درامز میزده. زنگ زدم و بهش گفتم رضا تو هیچ راهی نداره برای اینکه درامری گروه ما بشی. من خیلی وقت پیش ساز میزدم، اصلا یادم رفته بود. گفتم باش ما یه گروه موسیقی تشکیل میدیم. گوشی که گذاشتم گفتم وای میدونین فکرش بکن ما یه گروه موسیقی داریم. یعنی اون لحظه خیلی التهابش داشتم. گروه موسیقی تشکیل دادیم، براش اسم گذاشتیم آقایان پرنده، ولی هنوز دو نفر بودیم، هیچ کاری نمیشد کرد. تنها کسی از بچه‌هام که میتونست بیس بزنه محمد بود. فقط یه مشکل کوچیکی وسط وجود داشت و اونم این بود که پدر محمد که آدم مذهبیه مخالف ساز زدنش بود و اون مجبور بود که سازش رو یواشکی به خونه ببره. عملاً گروه تمرینا رو از خونه رضا، یعنی زیر زمین خونه رضا اینا شروع کرد. و به خاطر سر صدایی که داشتیم من ناراحتی همسایه‌ها مجبور شدیم اونجا رو هم ترک کنیم و رفتیم به یه رستوران، یعنی بالای یک رستوران که زمانی که رستوران تعطیل می‌کرد ما اونجا تمرین می‌کردیم، که بعد اون صاحب رستوران هم عملاً عذر ما رو خواست و حالا اینجاییم. سختیه؟
ما دو هفته دیگه کنسرت داریم و منتظر مجوزه هستیم. آره یه کار بسیار توپ و بزرگ. آره به نظر من خیلی کار بزرگی کنسرت دادن. محمد خیلی شروع هیجان نشون میده. ولی هممون خوب میدونیم که ممکنه بهمون اجازه برگزاری کنسرت رو ندن. ولی خب سعی میکنیم که روحیه‌مون رو حفظ کنیم. کاپیتان مهدی. کاپیتان. سلام. سلام. خسته نباشی. قربان شما. سلام. قربان. بوتن اینجاست؟ پشت در نقاشی میکنم. مرسی. با اجازه کاپیتان. اگه با من باشی شاید یه روزی برسیم. با هم دیگه برسیم به یه تیکه کوچیک خورشید. هی اینه حس زنگ زدگیه، این پیریشه، یه حالت هم این فلزایی که زنگ زدن وقتی دستشون میکشه یه صدای خرخر خاصی میخورن، این حس و حالش چیزیه که تمام این شهر هست. یعنی هر چیز فلزی تو این شهر زنگ زده است. حالا غیر فلزیش آدماشن وقتی نگاه کنی یه خورده بیشتر از دو کلام که باهاشون صحبت میکنی، یه حالت زنگ زدگی، یه حالت این نشستن اون رطوبت این شهر تو وجودشون حس میشه. یه شخصی هم به نام کاپیتان مهدی اینجا همیشه هست که اونم دقیقا همون حس و حالی داره که ما داریم. این تنهاییمونو با این چیزا پر میکنیم، اون با کشتیش با گربهش و ما با موسیقی و نقاشی. قضیه کشتی کاپیتان مهدی درست مثل حاضر شدن مجوز برگزاری کنسرت ماست. من از وقتی که یادم میاد به کاپیتان قول دادن که کشتیش رو تعمیر میکنن، ولی این کشتی سالهاست که همینجاست و تکون هم نخورده. من حدود 2 ساله که نقاشی کودکان تو مدارس تدریس میکنم. اون اوایل این کار خیلی دوست داشتم، ولی کافی شما هم یه نگاهی به این میز نیمکتا بندازید تا بدونی هر کی پشتش بشینه چه حالی بهش دست میده با این وضعیت خشک نظام آموزشی ما و این مشکلات خانوادگی بچه ها که غیر از پس گردنی نمیشه اینا رو تو کلاس نگه داشت. ولی چیزی که دوست دارم بدونم اینه که اگر این بچه ها یه بار من سر تمرینات میدیدن یا میفهمیدن که زندگی خصوصی معلم بد اخلاق هنرشون به چه شکلی میگذره و یا اگه اتفاقی به کنسرت ما میومدن چه واکنشی نشون میدادن. سیامک با ماشین قراضش هر روز عصر پیش ما میاد. اون از دوستای دوره دبیرستان ماست که حالا توی شرکت حمل و نقل کار میکنه. عصرها پیشمون میاد تا در کارهای کنسرت بهمون کمک کنه. همه جور کاری میکنه. از هوتنگ گیتار زدن یاد میگیره، دنبال سالن برای اجرای گروه میگرده. میشه گفت اون تنها عضو فن کلاب آقایان پرنده است. سیامک دوستای زیادی داره و قراره که امشب ما رو به یکی از این کلوپ‌های شبانه ببره که ممکنه بتونیم اونجا برای برگزاری کنسرت تبلیغات خوبی بکنیم. شاید مخاطبای واقعی موسیقی ما رو بشه اونجا پیدا کرد. اینجا راحت میشه فهمید که جوانای شهر درباره چی صحبت میکنن. همشون غریب به اتفاقشون درباره فوتبال حرف میزنن، درباره تیم فوتبال شهر ملوان که بزرگ و کوچیک واقعا دوستش دارن چون آخرین بازیش هم نزدیکه. پدر بزرگ من میگفتش که همین جایی که ما حالا وایستادیم کشتی های عظیم روسی و لهستانی پهلو میگرفتن و یه تبادل خوب اقتصادی بین کشورهای شمال اروپا با مردم اینجا برقرار بود. به همین دلیل این شهر رو میگفتن یه جورای دروازه اروپاست. ولی در حال حاضر با اینکه این شهر بهترین خاویار جهان رو صادر میکنه، وضعیت طوریه که جوانای این شهر اگر بخوان شازه شانس بیارن مجبورن روی این لنچا با دستمزد بسیار پایین کار کنن. مجوزا هنوز آماده نشده ولی میگن که به زودی مجوزا رو بهمون میدن. فوتن هم داره روی آهنگ جدید کار میکنه.
اینم اونم رزاست. یه چیزی توی این فضا هست، نمیدونم توی چیه، توی این شهره، توی محیطه، توی تربیت، نمیدونم توی چیه، یه چیزی هست که باعث میشه همه جلو خودشونو میگیرن، همه نمیخوان اون چیزی که دوست دارن باشن. مردم ما، اون آدمایی که دور و بر ما هستن، انقدر با خودشون مبارزه کردن، انقدر جلو خودشونو گرفتن، انقدر از خود واقعیشون فاصله گرفتن که اصلا نمیشه تحملشون کرد. یعنی آدمی مثل من فقط میتونه این آهن رو تحمل کنه، این کشتی رو تحمل کنه. یعنی وقتی من میتونم با یه چیزی که حرف نمیزنه ارتباط برقرار کنم، خب این به نظر من بدترین موقعیت یه آدم توی جامعه است. که ما بهش عشق می‌ورزیم هیچ ربطی به ما و سنت گذشتمون نداره. البته این مسئله رو میشه تو تمام زندگیمون هم دید. بافت قدیمی شهر داره از بین میره و به جای ساختمان‌های زشت و بی‌قواره‌ای ساخته میشه که اصلا معلوم نیست کیا توش زندگی می‌کنن و این هیچ ربطی به سنت و معماری ایرانی نداره. از خودم می‌پرسم اصلا ایرانی بودن یعنی چی؟ و فکر نمی‌کنم این روزا هیچ کس حوصله داشته باشه به این سوال فکر کنه. ولی اینقدر این سوال ما رو گیج کرده که ترجیح میدیم به جای بریم که متعلق به هیچ کس و هیچ جا نیست. ترجیح میدیم اوقات بیکاریمون یه همچین جایی بگذرونیم، روی همین کشتی خیلی بیشتر به ما میچسبه. مثلا این آهنگ چیز بوده یک ابله خوراکی اینجاست دیگه، یه اجرای زنده. آره اصلا نه، اجرای زنده رو همین کشتی، یه اجرای زنده رو همین کشتی میدیم. توی اینجا بیشتر شبیه آرزو میمونه، همچین مجوزی هیچ وقت صادر نمیشه، امکانش نیست اصلا سازا رو بیارید بیرون. شلوخ بلوغ میکنم. دوباره کسی از ما شکایت کرده بود به خاطر سرصدا یا هر چیز دیگه ای، نمیدونم. این ترسی که همیشه با ما هست. نگیر راست میگم، اصلا نمیشناسمت. بشین بشین. برای یه مدتی مجبوریم بزنیم بیرون که سرصداها بخوابن. رفتیم پیش اردشیر. دو سال پیش من فیلمی درباره اردشیر ساختم. اون یه هنرمند حکاکه که سالها در آلمان زندگی میکرده و وقتی به ایران اومده یه چمدون پر از مدال‌ها و افتخارهای جهانی به همراه داشته، ولی حالا تو این گوشه از بندر کاملا از یاد رفته و تنها زندگی میکنه. توی اتاق اردشیر یه دفعه که با هم حرف میزدی به من گفتی این تابلو من راکه. راک نیست که، روکه. راک و روک با هم دیگه فرق میکنن. روک یعنی کلن قیام. میگن که حضرت مسیح یه شب میاد با حواریون میشینه، بعدا میگن که این حواریون یه دونش خائنه. خب حضرت مسیح میگیره میز برمیگردونه، از همونجا قیام شروع میشینه. یعنی از برگردوندن اون، از روک اون، از برگردوندن اون قیام شروع میشینه. خب اردشیر یکی از بهترین شنونده های موسیقی ماست و با دقت و حوصله تموم به کارمون گوش میده و هر وقت که از پیشش برمیگردیم کلی شارژ و انرژی داریم. امروز خیلی بی خودیه، پوستر رو هم دادیم برای چاپ، تمام کارمون هم انجام دادیم، ولی خب مجوزای لعنتی هنوز آماده نشد. این مجوزها، مهر و امضاها و اینجور چیزها همه ماها رو کلافه کرده. کم کم داریم ناامید میشیم که بالاخره میتونیم توی شهر خودمون کنسرتی بدیم یا نه.
حس من کنار تو حلوم میگیرم اگه پش مرده بشینم میگیرم. توی این کشور همه چیز عجیب و غریبه. تو چند سال اخیر این همه آلبوم های موسیقی مجوز پخش گرفتن و از طرف جوان ها هم استقبال خوبی از اونا شده، ولی با این حال اگه یکی از همین گروه ها بخواد کنسرت بده باید ماه ها دنبال مجوزش بدوه. بدبختی اینجاست که موسیقی ما اونقدر ها موسیقی پرطرفداری نیست و اگه بتونیم کنسرت رو اجرا کنیم واقعا نمیدونیم که استقبال جوان ها از اون چطوریه. حالا عراق میان میزنن، افغانستان رو میان میزنن، ولی خب کشورهایی که دو دهه 70 در نظر بگیر، پینوشه کی آورد به کار توی شیلی؟ امریکا با اون سرکوبای مردمی. پس دغدغه دموکراسی که دغدغه احمقانه است، همه چیز منافع خودشونه. در هر کجای دنیا باشین فرقی نمیکنه، آسیا، اروپا، آمریکا، رد شدن از خیابون وقتی که چراغ قرمزه یا وقتی که ماشین تو خیابون در حال حرکته به هر حال برخلاف قوانینه. منتها حالا شما اگه سازتون رو بردارین یه گوشه بشینین، حتی یه گوشه از پیاده رو، میبینید که فورا میان جمعتون میکنن. همچین کاری نمیشه، ضد قانون حساب میشه. ممنونم. بالاخره اجازه برگزاری این کنسرت رو از اداره ارشاد گرفتیم، ولی به شرط اینکه بالای سن زیاد تکون نخوریم و ادا در نیاریم و مردم رو هیجان زده هم نکنیم. هی سلام، مجوزا رو گرفتیم. امروز یک روز فوق العاده است، یه روز خوب. امروز فعلا یه روز خوبه. کمتر از 24 ساعت به اجرای کنسرت بود. البته آخر اجرامون اجرای بسیار فوق‌العاده‌ای بود، ولی خب دلهوره هستش. قطعه‌ای که براتون اجرا کردیم بعد از ظهر سگی بود. خب بذار یه دور تمرین کنم. و قطعه‌ای که الان براتون اجرا خواهیم کرد یاد بوده یک ابله.
اصلا قرار نبود شکست بخوره این کنسرت. یعنی اصلا هیچ کس فکرش نمی‌کرد شکست بخوره. شما قبل از اینکه اصلا کنسرت رو بریم برگزار کنیم به این فکر نمی‌کردیم که شکست می‌خوره، می‌فروشه، نمی‌فروشه. اصلا معلوم نبود. فکر می‌کنم که یه چیز طبیعی بود که این اتفاق بیفته، برای اینکه ما داریم توی جامعه زندگی می‌کنیم که اصولاً یه مشکل ریشه‌ای و پایه‌ای با پدیده‌های مدرن ده. خب خیلی همشون استرس داشتن، برای اینکه اولین کارشون بود. تا حالا هیچ کاری رو هیچ کدومشون روی سن نبرده بودن. مسئولین سالن اجازه نمیدادن صدای بچه‌ها تو سالن بلندتر باشه، برای اینکه این باعث میشد که مردم تحت تاثیر قرار بگیرن. توی کنسرتی که از مسئولا فکر کنم بود، اومد مثلا گفت که شما چرا اینقدر بزا هیجان میکنید، اصلا نمیفهمید مثلا موسیقی راک واقعا میطلبه. بودن خب گیتارش مشکل داشت، همش یا سیم پاره میکرد یا نمیدونم صداش در نمیومد. این توی شرایطی قرار گرفته بودن که انگار هیچ موقع نبودن. ما دوستانشون در یه شرایطی قرار گرفته بودیم که هیچ وقتی قبل از اون نبودیم. همه تو ارتباطات صمیمانه خودمون مشکل داشتیم. قبل اجرا یادم میاد روی نیمکت دراز کشیده بود، حالش بد شده بود، براش آب قند آوردیم. من تا به شوخی رفتم براش آهنگ، اگه یادم باشه، آهنگ سیستر مورفین میک جگر رو براش خوندم، همینجوری به شوخی خوندم که خود سر حال بیاد بخنده. من صدا بردار فیلم آقایان پرنده بودم. کل فیلم برداریمون حدود 2 هفته طول کشید. روز آخری که داشتیم نزدیک می‌شدیم به کنسرت، بچه‌ها هم از یه طرفی دچار فشار روحی شده بودن بخاطر اینکه نمی‌دونستن استقبال مردم چطوریه، ولی از طرفی یه شوق و شور خاصی داشتن، چون که دوست داشتن به اصطلاح این موسیقی رو یه جورایی جلوی مردم اجرا کنن و این مردم ببینن این قضیه رو، این سازا رو ببینن. یه جامعه‌ای که هنوز نتونسته از بند خیلی از سنت‌های خودش رها بشه و از نظر به اصطلاح فرمای جامعه شناسی داره حالت گذار خودش رو طی می‌کنه. فکر می‌کنم عدم شناخت بچه‌ها از جوی که به هر حال ما داشتیم توش کار می‌کردیم، مردم ما چیزی که عجیب چیزی که تا ندیدن رو سخت میان ببینن. نمی‌دونم واسه چیه، شاید به خاطر اینه که اینجوری عادت کردن. اون چیزی که همه فکر میکردن نبود، اما خب این اشکالی نداشت، چون برای من یک احساس غرور خاص میکردم اون لحظه. من اصلا یک شرف خاصی بهم دست داده، نمیدونید یک چیز خاصی که اصلا خودم داشتم بالا میآوردم. من هنوزم نمیتونم اون 3-4 روزی رو که کنسرت بود، شور کنسرت بود و فراموش کنم. بچه ها دوستا میگفتن بچه ها رضا و هوتن محمد همه هستن تشویق کنیم. بعد از اینکه کنسرت تموم شد، پول بلیط ها انقدر زیاد نبود که بتونیم حتی پول سالن بدیم، یعنی پول کرایه سالن بدیم. این مجبور شدیم هممون سازامونو که خیلی هم دوستش داشتیم بذاریم گرو دست اون آقا بمونه تا بتونیم پول تهیه کنیم و سازامون از اونجا در بیاریم. خیلی برام سخت بود، واقعا سخت بود، چون قرار بود پول ازدواج کنیم. خیلی به این پول احتیاج داشتیم. همش میافتم بیرون ببینم چقدر جمعیت اومده. واقعا برامون مهم بود. موسیقی از یک جایی در اومد. به نظر من این مهمه. کنسرت که تموم شد و رفت، البته تصاویری که از کنسرت باقی مون همیشه توی ذهن همه ما میمونه. برای خود من شکست کنسرت اصلا مهم نبود. این مهم بود که بچه‌ها دور هم جمع میشن بازم یا جمع نمیشن، پراکنده میشن، دیگه کنار هم دیگه نیستن، ما دیگه کنار هم دیگه نیستیم. این مهمترین چیز بود.